و فقط زیبایی مصطفی صلی الله علیه و سلم مغزها رو، تشنگی مغزها رو برطرف میکنه و تسکین میده. امروز متاسفانه من مسلمان که باید زیباییش رو برای جهانیان معرفی میکردم و این الگو رو برای جهانیان تعریف میکردم و حسنش رو برای جهانیان میگفتم تا که تشنگی مغز اونها برطرف میشد. امروز جوان مسلمان خودش سرگردانه، برای رفع نیاز این تشنگی مغز خودش جوان مسلمان برمیداره عکس یک کثیف رو، یک یهودی رو که قرآن میگه نجسه، یک هندویی که مذهبش اینه. ما با چشم سر دیدیم در هندوستان که دم گاو رو برمیداره برن میکنه و میبوسه که خدای منه، ادرار گاو رو مینوشه. اما یک انسان چنین پستی رو عکسش رو جوان مسلمان برمیداره در جیبش میذاره یا در اتاق خودش آویزان میکنه تا که تسکین تشنگی مغزش باشه. اینها هرگز تسکین نمیدن، اینها مغزمون رو پریشان حالتر میکنن، به فساد و فحشا میکشن. ما بودیم که جهانیان رو با زیبایی مصطفی صلی الله علیه و سلم مغزهاشون رو تسکین میدادیم. فراموش کردیم هدف زندگی خودمون را. نیاز بشر به یک شخصیت الگو،